کشورگشایان قاجار. تاریخ به روایت طنز، نوشته ایرج بقایی کرمانی. به نام خداوند جان و خرد، کز این برتر اندیشه بر نگذرد. پیشگفتار. اگر همین 1 ماه قبل به من میگفتند که تو روزی تاریخ نویس خواهید شد، باور کنید از حیرت دهانم باز میماند و لحظه بعد قاقاه میخندیدم. البته حق داشتم که اینجوری بخندم، چون تا آنجایی که یادم میآید بنده اهل تاریخ نویسی و از اینجور کارها نبودم. اما از آنجایی که وقتی قرار باشد کاری صورت بگیرد مقدماتش فراهم می شود، من هم بر اثر مطالعه یک کتاب و سپس یک کشف بسیار مهم تاریخ نویس از کار درآمدم. آن هم چه تاریخ نویسی! بیای و تماشا کن. واقعیت از این قرار است: یک روز کتاب چنین کنند بزرگان ترجمه آقای نجف دریابندری را مطالعه کردم و از سبک و سیاق نوشتی آن کتاب خیلی خوشم آمد. این را اینجا داشته باشید، چون آن کتاب مقداری ربط به تاریخ داشت. بیاد مرحوم هرودوت افتادم. بعد ناگهان کشف کردم که قد من درست 181 سانتی متر است. حالا اگر از بنده سوال بفرمایید که اینها چه ربطی به هم دارند، بنده هم مثل شما نمیدانم. تنها خداوند تبارک و تعالی میداند و بس. خلاصه بعد از آن کشف مهم با خودم گفتم از اسم هرودوت پیداست که نباید قدش به بلندی قد من باشد. بعد فوری نتیجه گرفتم که هرودوت با آن قد کوتاهی که داشته توانسته برای مردم تاریخ بنویسد. بنابراین من که قدم از او بلندتر است چرا نتوانم تاریخ بنویسم؟ شما حتما میدانید که در وجود انسان رگی است به نام رگ غیرت که اگر چیزی به آن بخورد فوری به جنبش در میآید و آدم را به هر کاری وامی دارد. نمیدانم چطور شد که مرحوم آقای هرودوت غفلتاً با آن قد کوتاهش محکم خورد به رگ غیرت بنده و آن را به جنبش درآورد. خلاصه خوردن آقای هرودوت به رگ حساس غیرت بنده همان و نشستن و شروع به نوشتن تاریخ کردن همان. اینجوری شد که بنده هم به سرک مورخان محترم در آمدم. امروز قلم به دست گرفتم تا تاریخ سلسله جلیل قاجاریه را که از محمد حسن خان اشاقبا شروع و به احمد شاه مهربان ختم می شود برایتان بنویسم. ناگفته نماند میخواستم برای اولین مرتبه در عالم تاریخ نویسی نوآوری کنم. حتما شما خوانندگان محترم فکر میکنید که نمیشود در تاریخ نویسی نوآوری کرد. برخلاف نظر شما باید عرض کنم که میشود. خیلی خوب هم میشود. توجه بفرمایید. نوآوری بنده به این صورت بود که میخواستم وزن و قافیه تاریخ نویسی را کاملا در هم بریزم، به طوری که هیچ خواننده‌ای با رمل و سلاب هم نفهمد که چه نوشتم. اطمینان داشتم که اگر این سبک را ادامه بدهم بالاخره مردم مجبور میشوند لقب پر افتخار پدر تاریخ نو را به بنده مرحمت بفرمایند. روال کارم از این قرار بود که میخواستم تمام وقایع مهم دوران 150 ساله سلسله جلیل قاجاریه را در هم و بر هم بنگارم. مثلا وقتی داشتم در مورد محاصره شهر کرمان توسط سپاهیان آقا محمد خان می نوشتم، ناگهان رشته کلام را قطع کنم و چند سطری در مورد تحریم تنباکو در زمان ناصرالدین شاه بنویسم و سپس گریزی به حمام سرسره فتحعلی شاه بزنم. از توی همان حمام در مورد قرارداد مشهور 1919 زمان احمد شاه قلم فرسایی کنم. قبل از آنکه خوانندگان از حیرت درآیند بروم سراغ جنگ روس و ایران و در لابلای جنگ ایران و روس از سفر سوم مظفرالدین شاه به فرنگ داده سخن بدهم. خلاصه اینطور آش شل قلمکار بروم جلو تا بالاخره هر جا که معلومات تاریخیم تمام شد ترمز کنم.
اما بعد از مقداری فکر به این نتیجه دل‌آزار رسیدم که ممکن است مردم پاک سردرگم شوند و کتاب نازنین تاریخم را بیاندازند در زباله‌دان تاریخ. از آنجایی که بالاخره نوآوری در خون من است و هیچ کارش هم نمی شود کرد، ناگهان به سرم زد که بردارم تاریخ خاندان جلیل قاجاریه را پسکی بنویسم. یعنی به جای آنکه از محمد حسن خان اشاق‌با شروع به احمدشاه مهربان ختم کنم، از احمدشاه شروع کنم و همینطور دنده عقب بروم تا به محمد حسن خان برسم. خوشبختانه هنوز شروع نکرده بودم که باز به نتیجه اخلاقی دیگری رسیدم. و آن اینکه دنده عقب رفتن هم حدی دارد و نمی شود نزدیک به 150 سال دنده عقب رفت. چه درد سرتان بدهم. سرانجام مجبور شدم دست از نوآوری بردارم و این کتاب تاریخ را طبق روال مورخان کوتاه قد گذشته به همان سبک کلاسیک برایتان بنویسم. باشد تا عبرت مورخان آینده گردد. ایرج بقایی.